بیت کوین بعد از CPI برگشت یا فقط طلای نقدینگی قبل از ریزشه؟ سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز پنجشنبه 11 جون 2026 ساعت 7:13 است و میخوایم بیت کوین و کل بازار کریپتو رو خیلی دقیق بررسی کنیم. امروز چند تا مسئله خیلی مهم داریم. اول اینکه CPI دیروز منتشر شد. عدد اصلی CPI بالا بود، 4.2 بود، البته که برابر با پیش بینی ها. اما کورسیپیا یا همون تورمی که بدون غذا و انرژیه کمتر از انتظارات اومد و بازار از اون خیلی میترسید، ولی خب چون کمتر از انتظارات منتشر شد، همین باعث شد که بازار یه خورده وضعیت بهتری بگیره و زیر حداقل بیت کوین زیر $60,000 نیاد و تو همون محدوده 62,000 بمونه. اما این برگشت واقعیه یا فقط یه ریلیف بونوس و شکار نقدینگی بعد از CPI؟ نکته بعدی هم اینه که امروز حالا میخوایم طبق روال هر روز میایم و بررسی میکنیم کل بازار رو. اول اینکه چه اتفاقاتی دیروز پیش بینی کردیم درست از آب در اومد و امروز ما باز دوباره هم خلاص نشدیم از دیتاهای اقتصاد کلان و امروز PPI رو داریم که دست کمی از CPI نداره و به همون میزان میتونه که مهم باشه. خب بیت کوین همونطور که دارید میبینید زیر 62,000 زیر $60,000 که نیومد، طبیعتا که بخواد حتی به 59,000 تا برسه. اتفاقی که افتاده اینجا ما یه ناحیه‌ای داشتیم 62,280 250 دیروز، اگه یادتون باشه گفتم اگه بتونه به سمت بالا بشکنه میتونیم انتظار داشته باشیم انتظار داشته باشیم بالاتر بره. به لحاظ تکنیکالی شکست خوبی هم بوده، فول بادی تقریبا بوده، دو تا کندل برگشتی یا همون پول بک رو داشته و حالا در حرکت به سمت بالا هست. RSIش هم بعد از این که حالا میشه گفت دیگه پول بک هاشو زده، به نظر میاد که تاییدیه‌ای برای بالا رفتن رو داره. پس چیزی که برای ما خیلی مهمه این هست که اگر بخوایم روند صعودیمون تایید بشه، باید قیمت بالای 64,800 بره، باید 65,000 تا رو بشکنه. اما صرفا نشانه هایی از برگشت به سمت بالا روی چارت دیده میشه و 65,000 تا رو که بشکنه، تارگت هاش میتونه 66,650 و بعد از اون 69,560 تا 71,500 باشد. فقط میگم باید ببینیم که چه اتفاقی میفته و همچنان اگر که 60,673 رو به سمت پایین شکست، شک نکنید که 59,000 تا و بعد از اون اعداد و ارقام پایین تری رو خواهیم دید که 56 و 58 56 و 500 و 50 و 5,500 خواهد بود، یعنی این سطحی که این وسط داریم. خب پس این از بیت کوین که الان همچنان هم باز تو منطقه تصمیم گیری هست و به نظرم امروز میتونه که احتمالاً یه رشدی رو ببینه. فقط یادتون باشه این رشدی که میگم ببینه به معنی این نیست که شروع یک حرکت صعودی اساسی رو خواهیم داشت. از نظر من صرفاً یه برگشت به نقدینگی های بالاتره. پس برای اینکه در کوتاه مدت بتونه رشد بکنه 65,000 تا رو باید پس بگیره و به سمت بالا حرکت کنه. بریم سراغ توتال و ببینیم که آیا این نقدینگی در کل بازار هست، شرایط در کل بازار مثبت یا نه. توتال هم با توجه به اینکه خب اون دیتایی که انتظار داشتن ترسیده بودن ازش کمتر از انتظاراتشون اومد، یه مقدار بازارها کلن یه نفسی رو کشیدن. ولی اولا که ما همچنان ریسکای ژئوپلیتیک رو داریم که با صحبتایی هم که کردن احتمال افزایشش هست، خصوصا امروز صبح که باز دوباره درگیری هایی بوده. دوم اینکه هنوز بازار نگران PPI هست، میشه در واقع قیمت تولید کننده، تورم تولید کننده در اصطلاح میشه که به مرور تاثیر میذاره روی افزایش قیمت ها. افزایش قیمت ها هم منتقل میشه به طبیعتاً کسی که داره استفاده میکنه و مصرف کننده. خب
همچنان داستان برای ما همونه که بود. اگر موفق بشه بالای 2.2 کندلی رو ببنده، در نهایت ما میتونیم بگیم که صعود داره اتفاق میفته، ولی فعلا وضعیتش کمی به سمت بالاست. 2.14 تا 2.17 یک ناحیه مقاومتی رو براش میبینیم و 2.2 مقاومت بعدی هست که اگر اینا رو رد کنه میتونیم بگیم که نقدینگی داره وارد بازار میشه و بازار داره یه نفسی میکشه برای اینکه دید بلند مدتی تر ما رو تایید بکنه و صعود بلند مدتی تر و اومدن سرمایه به سمت بازار رو تایید کنه، بعد 2.3 رو به سمت بالا بشکنه. اما بریم سراغ توتال 2 و ببینیم که وضعیت عذرخواهی میکنم و ببینیم وضعیت کلی بازار به چه صورت هست. کلی بازار البته بدون بیت کوین. آلت کوین ها هم یه واگرایی رو ما داریم میبینیم. اگه برم تایم فریم پایین تر، تایم فریم 15 دقیقه مثلا، خیلی واضح احتمالاً این واگرایی دیده میشه. میبینید بین این دوتا دره ما یه واگرایی رو داریم. اوکی، این یعنی این که ما یه برگشت کوتاهی رو احتمالاً به سمت بالا خواهیم داشت و برای اینکه بتونه پرقدرت به سمت بالا بره، اول باید 880 رو بشکنه و بعد از اون باید 900 میلیارد رو پس بگیره. بنابراین فعلا یه حرکت کوتاهی هست، یه مقدار نقدینگی وارد شده، ولی هنوز هم ترس ها بسیار زیاده و اما توتال 3 هم همینطور برگشتی رو داره از خودش نشون میده، ولی هنوز تاییدیه کاملی نداریم. هنوز نمیشه با قطعیت گفت. باید 680 رو پس بگیره در مرحله اول و بعد از اون 700 رو پس بگیره که ما بتونیم بگیم که بازار داره نقدینگی وارد آلت کوین ها میکنه، از ریسک در واقع کم شده و ریسک پذیرتر شده. ضمن این که بالا رفتن اینا باید همراه بشه با پایین اومدن دامیننس بیت کوین و دامیننس تتر و بالا رفتن خود بیت کوین که بتونیم مثلا بریم سراغ آلت سیزن. حالا به نظر نمیاد که وضعیتی به عنوان آلت سیزن داشته باشیم. آیا مناسب خرید هست؟ بچه‌ها یک پله مناسب خرید هست، چه خود بیت کوین چه آلت کوین ها اکثرا رو نواحی حمایتی بلند مدتیشون هستن. در حد یه پله خرید ایرادی نداره. از دید من هنوز ریسک پایین تر اومدن بازار برای بلند مدتی ها وجود داره. اینایی که ما داریم میگیم برای ترید، برای کوتاه مدتیه و تحلیل روزانه است. اما برای اینکه با دید بلند مدتی بخوایم نگاه کنیم، هنوز احتمال این که هنوز در واقع جای پایین تر اومدن رو داره و شرایطی هم داره که می شود یک پله خرید رو انجام داد برای سرمایه گذاری های اولیه. خب حالا دامیننس بیت کوین رو که نگاه میکنیم رو ناحیه مقاومتیش هست، 58.95 رو داره. همچنان اگر 59 رو به سمت بالا نشکنه نمیتونیم بگیم صعود شروع شده، ولی شرایطی که من دارم ازش میبینم احتمال شکستن این ناحیه رو داره و همین قضیه اگر همراه بشه با بالا رفتن بیت کوین و پایین اومدن دامیننس که یعنی سرمایه ها صرفا داره میره به سمت بیت کوین و اگر همراه بشه با پایین اومدن بیت کوین یعنی اینکه آلت کوین ها آسیب بیشتری میبینن. پس باید خیلی امروز مراقب دامیننس باشیم و مراقب ترید هامون باشیم. فعلا چیزی که داریم میبینیم آلت سیزنی در کار نیست. برای اینکه قرار باشه آلت سیزنی داشته باشیم به نظر من باید بیاد حداقلش اینه که باید بیاد 57.5 رو به سمت پایین بشکنه. دامیننس تتر رو ببینیم. خب دامیننس تتر نشونه های از برگشت به سمت پایین رو داره، خصوصا که نتونسته ناحیه 8.937 رو به سمت بالا بشکنه. در حال حاضر 8.695 یه حمایت براش، حمایت بعدی براش 8.552. شرایطی که من دارم میبینم و چیزایی که دارم میبینم نشونه های از نزول رو براش داره، یعنی اینکه احتمال میدم PPI کمتر از انتظارات منتشر بشه، این یک، و بازار یه نفسی رو بکشه یا حداقل قبل از PPI یه حرکتی رو انجام بده که فضا داشته باشه برای اینکه اگر PPI
طبق انتظارات نبود یا بالاتر از انتظارات بود، بتونه فرصت ورود به پوزیشن های سل شورت رو بده، یا حداقل اونایی که بازارساز هستن بتونن از بازار خارج بشن. پس امروز که اولا باید خیلی مراقب باشیم. درسته بازارها نشانه هایی از، در واقع چه آلت کوین ها چه بیت کوین، نشانه هایی از صعود دارن و دامیننس تتر نشونه از نزول داره، اما یک، دامیننس بیت کوین علائم صعودی داره، پس آلت کوین ها ریسکشون بیشتره. و دوم این که ما پی پی آی رو داریم ساعت 4 بعد از ظهر به وقت ایران و اون هم میتونه به شدت اثرات نوسانی به بازار بده. ممکنه برای اینکه بازیگران بزرگ بازار بتونن با قیمت‌های خوبی خارج بشن یا بتونن پوزیشن های سل شورتشون رو بگیرن، احتیاج پیدا میکنن به اینکه قیمت ها الان افزایش پیدا بکنه و یه سری افراد خورده پا وارد بشن که اونا بتونن راحت تر بفروشن. پس یه خورده مراقب باشید، چون به هر حال همچنان هیچ کس نمیدونه که پی پی آی چطور ممکنه بیاد. بریم سراغ اتریوم. خب اتریوم ناحیه حمایتی رو حفظ کرده. اگر نگاه کنید خط روند RSI که شکسته بود، پولبکش هم زده، نشونه های از بالا رفتن رو داریم درش میبینیم. درسته هنوز تاییدیه کامل نداریم، به نظرم 1670 رو 1666 رو باید به سمت بالا پس بگیره تا موفق بشه خودش رو به 1720 تا 1746 برسونه و تا 1750 رو به سمت بالا نگیره. از نظر من موفق نمیشه به بالاتر رفتن، ولی شرایطش به نظر میاد که وجود داشته باشه. فقط حجم ها کمه، اینو در نظر بگیرید که حجم ها خیلی کم شده. پس ممکنه که یه سری شادوهایی رو ما درش ببینیم. فعلا تا زمانی که 1670 رو پس نگرفته بالاتر نمیره. ناحیه 1600 هم برامون مهمه، اگر بشکنه 1561 و 1472 رو هم خواهد دید. پس دو تا شرط داریم برای بالا رفتن. 1670 رو باید بشکنه و تارگت هامون میشه 1720 تا 1750. 1750 رو رد کرد، میتونیم منتظر 1805 و 1872 هم باشیم. و اگر کف رو شکست، 1600 رو به سمت پایین شکست، تارگت هامون 1566 1522 و 1470 خواهد بود. بریم سراغ سولانا. به نسبت اتریوم برگشت بهتری رو برای سولانا داریم میبینیم و حجم بهتری رو داریم براش میبینیم. شرایطی تقریبا مشابه هم دیگه دارن. اگر موفق شد 65.87 رو پس بگیره، تارگت بعدی 67 و برای اینکه بتونه رشد بیشتری داشته باشه باید 68 دلار رو بشکنه به سمت بالا، که بعد 70 دلار و 73 دلار رو ما میتونیم برای تارگت هاش در نظر بگیریم. و جایی که به ما نزول بیشتر رو نشون میده این هست که 62.26 رو به سمت پایین بشکنه. اگر این اتفاق افتاد تارگت های بعدی ما میشه 60 دلار و خب سولانا خیلی وقت بود که این قیمت ها رو ندیده بود اصلا. بذارید تارگت هاش رو اصلا با فیبوناچی به دست بیاریم که نخواهیم خیلی هم عقب بریم. اینجا خب تارگت 56 دلار رو هم میتونیم براش در نظر بگیریم اگر کف شکسته بشه البته. خب اینم از سولانا و بریم سراغ داده هایی که توی کوینگلس داریم، شامل این که حجم فیوچرز همچنان خیلی بالاست و اختلافش با اسپات خیلی زیاده. فیوچرز 70 میلیارد دلار، اسپات 52 میلیارد دلار. به نسبت دیروز اسپات ها کم شده، فیوچرز ها
درسته یه مقدار کم شده ولی خیلی بالاست همچنان و این اختلاف خیلی مهمه. یعنی هنوز بازار داره اهرمی حرکت میکنه و این اهرمی بودن بازار یعنی خیلی سرمایه هنوز واردش نشده و یعنی حرکت های فیک و سریع بیشتر. و اوپن اینترست داره عدد 45.67 رو بهمون نشون میده. این یعنی بازم هنوز اهرم خیلی زیاده. روز گذشته 106 میلیون دلار لیکوید شدن تو 24 ساعت گذشته و همچنان هم بازار در حال پاکسازی اهرم البته. و اما لیکویدیشن هیت مپ رو ببینیم. در لیکویدیشن هیت مپ بازه 24 ساعته یه نقدینگی رو در بالا زده. یه سری نقدینگی پایین داریم 61571 61069 و 60668. ممکنه که اینها صرفاً یه شادویی رو ایجاد بکنن و در واقع شادو هانت بکنه اون نقدینگی های پایین رو. در بازه هفتگی که نگاه میکنیم نقدینگی پایین 60168 بیشتر از بقیه جاهاست و بعد از اون نقدینگی بالا رو داریم 64000 دلار، 64526 و 64911 که باید احتمالاً حرکت اول به سمت پایین رو داشته باشیم. بازه یک ماهه رو هم ببینیم. خب در بازه یک ماهه نقدینگی 60392 به چشم میاد. بعد از اون 64655 که خب گفتیم بالاترش رو باید رد کنه تا موفق بشه صعودهای خوبی داشته باشه برای بای سود به ما بده. 67640 نقدینگی داریم و بالاتر 74600 و بالاترش هم هست. فعلا این که امروز بخواد اینها رو ببینه یه خورده بعید به نظر میاد و ما باید تا ساعت 4 حداقل صبر بکنیم که داده منتشر بشه. اما همچنان ETF ها همچنان منفی بودن طبق داده های فارساید روز 9 و 10 ژوئن منفی بودن و این خیلی مهمه چون موتور اصلی حرکت بیت کوین که سرمایه های ETF ها بود، سرمایه های نهادی بود، هنوز برنگشته و این رشدی که داره شکننده است. اگر قرار باشه که اعداد و ارقام بالایی رو ببینه به سمت 70000 دلار بره یا حتی اعداد و ارقام بالاتری که نقدینگی ها رو داریم میبینیم روی چارت حوالی 78000 79000 دلار، باید ETF ها ورودی سرمایهشون بیشتر از خروجیشون باشه. خب CPI رو که گفتیم، PPI رو هم که راجبش صحبت کردیم که بریم سراغ اینجا. راجع به PPI هم صحبت کردیم که داستان چه هست و چه حساسیت هایی روش وجود داره. معمولا PPI وقتی بالا میاد یکی دو ماهی بعدش روی CPI تاثیر میذاره و امروز البته باز نرخ بیکاری رو هم داریم. ساعت 4 بعد از ظهر پیش بینی ها برای PPI هسته‌ای ماهانه در واقع 0.5% و برای PPI کلی 0.7% هست. اگر کمتر از پیش بینی ها اعلام بشه رسما یعنی بازار بی خودی ترسیده و فضا ایجاد میکنه برای رشد. اگر بیشتر از پیش بینی ها باشه یعنی اینکه به زودی تورم بالاتری خواهیم داشت و باید فدرال رزرو بیشتر سختگیری بکنه، پس دلار تقویت میشه، بازده 10 ساله تقویت میشه. همه اینها باعث میشه که بازارهای ریسکی مثل بیت کوین و کریپتو نزول بیشتری داشته باشند و در واقع این میتونه یکی از اهرم هایی باشه که باعث بشه 59000 تا به سمت پایین بشکنه. و اگر همین عدد باشه بازار این رو دیگه قیمت گذاری کرده و احتمالاً خیلی دیگه اثری روش نذاره. پس سناریوی صعودی ما همچنان مثل روزهای قبل. اگر که موفق بشه بیت کوین بالای برگردیم اینجا روی چارت، اگر بیت کوین موفق بشه اون عدد 62270 رو سمت بالا رد بکنه، میتونیم انتظار داشته باشیم که صعود داشته باشه. میبینید هنوز هم نتونسته، کندل جدید باز شده ولی هنوز هم نتونسته ردش بکنه. انتظار صعود میتونیم داشته باشیم. اگر پایین
60,700 رو به سمت پایین بشکنه، 59,000 تا رو داریم. 59,000 تا حمایت مهمیه برای نزول بیشتر، باید 59,000 تا رو از دست بده و برای صعود بیشتر 64,800 تا رو باید به سمت بالا بشکنه. بین این دوتا هم میشه ناحیه رنج ما. پس باید منتظر باشیم ببینیم که داستان امروز بازار چه خواهد بود. یادتون باشه این تحلیل و دیدگاه منه، سیگنال خرید و فروش نیست، ممکنه خطا هم داشته باشه و هدفمون اینه که بدونیم نواحی تصمیم گیریمون کجاست، نقدینگی به کدوم سمت میره، مومنتوم ها رو بشناسیم و بدونیم که رفتار پول بزرگ چه خواهد بود و هر اتفاقی که افتاد براش آمادگی داشته باشیم و سناریوی مخصوص خودش رو داشته باشیم. پس خوشحال میشم که نظرت رو برام کامنت کنی، ویدیو رو لایک کن. لایک و کامنت شما بسیار کمک کننده است برای اینکه ویدیوها به افراد بیشتری نمایش داده بشه و اینکه امیدوارم روز پرسودی داشته باشید.